انسانیت و حیوانیت چی فرق مونه؟ او خام مخرم پخته کده مخرم نام از او حیوان مشه نام از ما آدم مشه و هم غصه ازی چیزا را مخرم هم غصه ازی چیزا را مخرم ای غصه فقط نان و آو خوردن علامت انسانیت نیه تو بیا یکو روز غصه از او چیزایی را مخر که دستور ربطیش نداره بیا غصه از او انسان هایی را مخر که دستورش ربطی نداره اینی علامت انسانیت انسان است خدایا ما غصه از او چیزا را مخرم که یک حیوان غصهش را مخره ما غصه یک مظلوم را مخرم غصه یک انسان را مخرم که دستورش ربطی نداره هیچ مفاد از او دست ما بند نیه ما غصهش مخرم چرا؟ چون ما انسانم خدایا ما آدم هستم آدمم هر چیز رستم کده زیاد مو غصهش خوردیم و رستم کده زیاد خوش داریم اونمو محبت قلب از مایا و اونمو برای وجود از ما حاکم است هر کار را که او بگم منی هر فکر را که او بگم قبول منی خب یک آیه شریفه بخوانم خدمت شما زیاد وقت شما رو نگرم وقتی اذان نزدیک است نموش زیاد حرف زد روزی عاشورا یک آیه را اول آخرش میخوانم از او بعد اول آیه را برای شما ترجمه منیم خدا دا من یک آیه شریفه مگه فتربصوا حتی یأتی الله بامره منتظر باشین خدا دا تکلیف شما را مشخص منه انتظار کنین خدا تکلیف شما را مشخص منه بعضی از مترجمه مگه انتظار کنین خدا عذاب خور برای شما نازل منه لیکن مو فعلانی رنگ ترجمانی یعنی منتظر باش خدا تکلیف تر مشخص منه والله لا يهدي القوم الفاسقين خدا قوم فاسقین را هدایت نمونه تنها دعای واجب که ما من نماز من اهدنا الصراط المستقیم دعا برای هدایت خدا ما انسان های فاسق را قوم فاسق را هدایت نمونم آدم سوال منه خدایم اینا کیه اینا چی کار کرده خدایا که تو قدی قدر لحن تند ای قدر ده غضب در و قدر زنا صحبت منی که منتظر باشین ما تکلیف شما را مشخص منم ما شما را علکت من نیستم و خدا قوم فاسقین را هدایت نمونه اینا کیه خدا اول آیه را برای شما بخوانم تا تکلیف مشخص شده اینا کیه که خدا این انگه قدر زنا من قرآن حرف میز ندارو اول آیه قرآن مگه قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها يا رسولنا ربگی اگر اولادای شما اگر پدرای شما اگر زنهای شما اگر او تجارتی که ترس مخری خراب نشونه او خانه هایی را که جور کده ای قدر خوش داره اونا را اگر اینا احب الیکم من الله و رسوله و جهاد فی سبیله اگر شما اینا را همین چیزا را که ذکر کردم اگر اینا را از خدا کده از پیغمبر کده از جهاد در راه خدا کده زیادتر خوش داره پس منتظر باشو ما تکلیف در مشخص منم فاسق منتظر باش ما تکلیف در مشخص منم فاسق خدای ما خود نگفتم ما حسین است مال و دولت و اولاد و کاربار خود زیاد خوش ندارم خدای ما کی گفتم ما دین را از مال و اولاد و کاروبار و خانه و رشته‌دار خود زیاد خوش دارم زیاد خوش ندارم ما کی گفتم خدای ما دین را خوش ندارم ما حسین را خوش ندارم ما مهدی و فاطمه را خوش دارم ما کی گفتم خدا میگه من خبر هستم من خبرم تو اینا را خوش داره اما سوال من خدا اینیه که تو اینا را خوش داره یا نه سوالی از من تو بگی آیا تو حسین را از تمامی از اینا که زیاد خوش داره یا نه اینی سوال خدایه اینی سوال خدایه صرف خشک و خالی خوش داشتن فایده نداره حسین را
به خدا قسم مردم کوفه امام حسین را خوش داشتن. مردم کوفه برای امام حسین نقشه نکشیده بودن تا کوی کنه بکشه. والله بالله مردم کوفه امام حسین را خوش داشتن. نشانیشی هم خطهای مسلم ابن عقیله. مسلم برای امام حسین خط نکای من یا ابا عبدالله باین من مسلم مطمئن من شما را خوش داره، اینا شما را کمک منه. مردم کوفه ابا عبدالله را خوش داشت. پس چرا کشت امام حسین را؟ چون امام حسین را او قدر که باید خوش می داشت نداشتن. از امام حسین که زیاد ملک ری را خوش داشتن. از امام حسین که زیاد اولاد و زن بچه را خوش داشتن. از امام حسین که زیاد کاروبار خوش داشتن. امزو خاطر آمدن لمنه کربلا، لمنه تاریخی ناسخ التواریخ نوشته مگه مردم کوفه را لمنه کوفه امو سپاهیان جمع مکد. منه مردم کوفه مردم امیتر خودان چند جمع شده شهر جور نکدن. مردم کوفه را خلیفه جان بود که امو سپاهیایی که در جنگ جهاد مکد امونا را در کوفه آباد مکد و اونا را از منه بیت المال تنخواه میداد. هر کدامش زیاد فتوحات داشت، هر کدامش زیاد کشتار کرده بود، هر کدامش زیاد کامیاب بود. مطابق کامیابیشن امو قدر زیاد پیسه میلاو مشد اونا را. از تمام قدر زیادم پیسه باب عمر سعد را میلاو مشدک. از تمام قدر زیاد پیسه ور میلاو مشد. ایره بگرین در ذهنشون باشه. وریم کربلا روز عاشورا امام حسین سلام الله علیه از این لشکر یزید پرسان کرد من حسین چی گناه کردم که تشنه خون از بستین شما؟ چرا میخواین مرا به قتل برسانین؟ چی گناهی کردم ما؟ چی گناه دارم ما؟ چرا میخواین خون مرا بریزین؟ خبر دارین به جوابش گفت؟ گفته حسین اگر تو را نکشیم تنخواه ما از حکومت کت میشه. تنخواه ما کت میشه. یعنی ابا عبدالله ما تو خوش داریم لیکن او قصد خوش نداریم که ما تنخواه را خوش داریم. او قصد خوش نداریم تو که زن بچه خود خوش داریم. امزو خاطر بازیا روز عاشورا امام حسین را که درافت. چرا؟ گفت یا حسین ما زن و بچه دارم، من نمیتونم قد از تو باشم. یعنی یا حسین ما زن و بچه را از تو قد زیاد خوش دارم. خدا اینی رنگ آدم را مگه صبر کو ما تکلیف در مشخص منم فاسق. لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا عباس، لبیک یا عباس، لبیک یا عباس، آخری جمله لبیک اجازت بدین آخری جمله ما نتیجه بگیرم عزیزان من. ما اینال در عصر آخر الزمان زندگی منی. کل یوم عاشورا و کل ارض کربلا. امروز هم جوانای عزیز به خدا قسم خدا برای هر کدام از ما یک دانه شاوی عاشورا جور منه. ما خیال نکنیم که ما بغیر شاوی عاشورا از دنیا موریم. ما هر کدام ما یک شاوی عاشورا داریم و یک عاشورا داریم. ما هر کدام ما باید شاوی عاشورا فیصله کنیم. حسین را زیاد خوش داریم یا ملک ری را؟ حسین را زیاد خوش داریم یا آل اولاد را؟ حسین را تمام که زیاد خوش داریم یا مال دنیا را یا پست و مقام را؟ در شاوی عاشورای خود ما باید مشخص کنیم. در عصر حاضر که ما زندگی مونیم باید ما مشخص کنیم در شاوی عاشورای خود ما قد حسین زمانیم یا قد یزید زمان. و امروز مسلمان ها خروش سیاه برای غیر مسلمان ها مشخص شده که یزید زمان کیه امروز؟ یزید زمان مکسیه که بچه ریزه را مکشه لاشی را سقبل کده مورا مخرده من غزه. به یزید زمان کسیه که بچه ریزه را پیش مادرش پانسی میده من شام. یزید زمان ننایه امروز غیر مسلمان ها فهمیده اما شرم است برای مسلمان های بیننگ بغیرت که تا حالی یزید زمان خوره نشناخته. امروز یزید زمان اسمو برای تمام عالم مشخصه.
امریکا و اسرائیل یزید زمانه. تو باید شب عاشورا مشخص کنی در خیمه حسین زمانی یا در لشکر یزید زمان است. اینو ما باید مشخص کنی عزیزان من. اینانی یک دو دنه نعره بزنم که تمام دل خود جواب بدین. کیره امروز شما اسلام کده زیاد خوش دارین؟ حسین زمان که از پس پرده غیبت دارم صدا مزنه. ای شیعیان حلب الناصر مهدی فاطمه صدایش بلنده. حلب الناصر اولاد خوش داری آمره. مهدی فاطمه بایا مگم یا مهدی ما اولاد دارم که دستور مایممی قبل مگیم باید مشخص کنیم. جواب نعره رو برپور بدین. لبیک یا حسین، لبیک یا حسین. بلند نعره بزن که نوکرای یزید زمان در دلچین لرزه پاری شده. لبیک یا حسین، لبیک